شاید باورش سخت باشه که درگیری میان یک کشیش و یک عده جوون باعث شکل‌گیری یکی از مهمترین باشگاه‌های فوتبال آلمان و اروپا شده. گلنز چنل امروز میخواد داستان شکل‌گیری باشگاه فوتبال دورتموند رو براتون تعریف کنه. با ما همراه باشید. در نوامبر 1901 در شمال شرقی دورتموند و در این کلیسایی که پشت سر من میبینید یک انجمنی تأسیس میشه به اسم انجمن جوانان تثلیث که هدف اصلیش جذب جوانانیه که از لهستان به شهر دورتموند اومدن تا در صنایع این شهر مشغول به کار بشن. باید توجه بکنیم که توی اون دوران اغلب این منطقه و در واقع امروز هم همین شکله یک منطقه پروتستان نشینه و این کلیسا به عنوان یک کلیسای کاتولیک در جذب و ادغام جوانان کاتولیک لهستانی که به این شهر اومده بودن نقش مهمی رو میتونسته ایفا بکنه و اونها تلاش کردن که با تأسیس این انجمن و ایجاد یک سری فعالیت‌های جانبی در کنار فعالیت اصلی کلیسا برای این جوانان شرایط ادغام اونها رو در این شهر صنعتی فراهم بکنه. برای اینکه بتونیم شرایط اون روز رو خوب تجسم بکنیم میتونیم به یه آمار رجوع کنیم. توی 1907 یک سرشماری انجام شد توی شهر دورتموند که طبق اون سرشماری تقریباً 200,000 نفر ساکن داشته شهر دورتموند که اغلب اونها یا به طور دقیق تر نزدیک 3/5 ساکنین این شهر در اون زمان کسانی بودن که در دورتموند متولد نشده بودن و به این شهر اومده بودن که کار بکنن. اعضای انجمن تثلیث هم در اون زمان اکثرا جوانانی بودن که در صنایع فولاد و یا معادن این اطراف مشغول به کار بودن و در واقع توی فعالیت‌های کلیسا مثل عبادت‌ها و اینها شرکت می‌کردن، اما در کنار اون در فعالیت‌های ورزشی کلیسا که در ابتدا با ژیمناستیک و دو میدانی شروع شده بود و از 1906 فوتبال هم به این فعالیت‌ها اضافه شده بود شرکت می‌کردن و به این طریق خودشون رو سرگرم می‌کردن. در نزدیکی این کلیسا یک میدان وجود داره به اسم بورسیش پلاتس یا بورسیک پلاتس که در اون زمان در زمان تأسیس این انجمن به شکل یک علفزاری بوده، یک منطقه سرسبزی بوده که مکان مناسبی بوده برای فوتبال بازی کردن و جوانان انجمن تثلیث اکثرا به اون منطقه می‌رفتن و در اونجا فوتبال بازی می‌کردن. وقتی در مورد تاریخ تأسیس باشگاه دورتموند صحبت می‌کنیم 2 تا اسم رو باید به خاطر داشته باشیم: فرانس یاکوبی یا ژاکوبی و راینهولد ریشتر. این 2 نفر نقش اصلی رو در تأسیس این باشگاه بازی کردن. اما برای خود من این سوال پیش اومده بود که اساساً چطوری فوتبال در اون ابتدا در سالهای اولیه تولدش به عنوان یک ورزش یا یک فعالیت ورزشی پاش به این شهر رسیده
و جواب اون رو به این شکل میشه داد که ریشتر در سالهای جوانیش، در واقع زمانی که در واقع نوجوان بود، توی بخش‌های مختلفی از جهان، در شمال آفریقا، در بخش‌هایی از اروپا و همچنین در فلسطین به عنوان پیشخدمت کار کرده بود و یکی از اون جاهایی که به عنوان پیشخدمت در اون مشغول به کار بود انگلستان بود و توی انگلستان با این ورزش توپی تازه متولد شده آشنا شده بود و زمانی که عضو انجمن تسلیس میشه این تجربه رو با خودش میاره و در واقع اون باعث میشه که فوتبال به عنوان یک ورزش جدید جزئی از فعالیت‌های انجمن تسلیس بشه. اما دقیقاً از کجا اختلافشون با کلیسا به وجود میاد؟ اون نقطه‌ای که یک کشیش جوان به این کلیسا میاد و مسئول انجمن تسلیس میشه. هوپرت دیوالد، کشیشی که مسئول انجمن جوانان تسلیس میشه، در همون ابتدا مخالفت خودش رو با فوتبال اعلام میکنه. در واقع اون معتقد بوده که فوتبال یه ورزش بسیار خشنه و در واقع یک نوع وحشیگریه و فرهنگ اطرافش هم یک فرهنگ کاملا ناسالمه برای جوانها و از همون ابتدا تلاش میکنه که این فعالیت رو به عنوان بخش از فعالیت انجمن ممنوع بکنه. برای اینکه بتونه جلوی جوانانی که فوتبال بازی میکردن رو بگیره، اول یک مراسم دینی شبیه نماز یا فعالیت‌های اینطوری رو در یک شنبه عصر اجباری میکنه برای اعضای انجمن و از طرف دیگه‌ای دروازه‌ها و تیرک‌هایی که اونها توی اون میدون گذاشته بودن رو دستور میده که تخریب بکنن و تلاش میکنه به این شکل جلوی این جوانان رو بگیره و اونها رو یک شنبه‌ها به کلیسا بیاره و به عبادت مشغولشون بکنه. اعضای انجمن یک مهمانخانه به اسم ویلتشوتسن رو به عنوان محل گرد همایی خودشون انتخاب کرده بودن و اونجا دور هم جمع می‌شدن، در مورد فعالیت‌های ورزشیشون صحبت می‌کردن، همدیگر رو ملاقات می‌کردن و به نوعی پاتوق انجمن بود. و کشیش در واقع دستور داده بود که اونها اجازه ندارن دیگه به این مهمانخانه برن و در واقع جمع شدنشون در اون مهمانخانه رو هم ممنوع کرده بود. و قابل تصور زمانی که شما برای یک عده جوان یک فعالیت ورزشی رو ممنوع اعلام میکنید و اونها رو از گرد هم جمع شدن توی یک مکان یا پاتوق محبوبشون هم منع میکنید، این احتمالاً به یک درگیری و یک سرکشی ختم میشه و این نقطه شروع درگیری بین کلیسای کاتولیک، کلیسایی که پشت سر منه، و انجمن جوانان که متشکل از جوانانی بود که عاشق فوتبال بودن و دوست داشتن فوتبال بازی بکنن. در 19 دسامبر 1909 50 نفر از اعضای انجمن، جوانانی که علاقه داشتن به فوتبال ادامه بدن و میخواستن چاره پیدا کنن برای مخالفت کلیسا با فعالیتشون و فوتبالشون، توی این مهمانخانه که مهمانخانه سوم ویلتشوتسن یا ویلتشوتسه دور هم جمع شدن. موضوع بحث این بود که چی کار میتونن بکنن و الان تکلیف چیه زمانی که کشیش ممنوع کرده فعالیت فوتبال رو و بینشون بحث‌های داغی در گرفت. تقریباً حدود 1 ساعت جلسه شون طول کشید و سمت و سوی جلسه به این سمت بود که فعالیت فوتبال به یک شکلی ادامه پیدا کنه و طبیعتاً یک عده‌ای
که دیدن جلسه داره به این سمت میره که با کلیسا و با شخص کشیش مخالفت ایجاد بشه، جلسه رو ترک کردن و بعضیشون مستقیما به سراغ کشیش دیوال رفتن و اون رو خبر کردن که در مسافرخونه جلسه ای برقراره و دارن بر علیه تصمیمات کشیش تصمیم گیری میکنن و میخوان اقدام بکنن. در نهایت کشیش که مطلع شده بود خودش رو سریع به اینجا میرسونه و از ورودش طبیعتا توسط جوانان جلوگیری میشه و یه سری درگیری هایی به وجود میاد. اما در نهایت خروجی جلسه اینه که 18 نفر از 50 نفر که در اینجا جمع شده بودن باقی میمونن و اون 18 نفر تصمیم میگیرن که باشگاهی رو بنیانگذاری بکنن که به فوتبال بپردازه. در مورد اسم بروسیا باید بگیم که بروسیا اسم لاتین پروسه و اشاره داره به پروسی بودن در واقع. اما این نامگذاری یک نامگذاری کاملا اتفاقیه که خود ژاکوبی توی یکی از مصاحبه‌هاش داستان این نامگذاری رو تعریف میکنه که داستان جالبی داره. اگر تا اینجا با ما همراه بودین میخوام ازتون خواهش بکنم که حتما گلنز چنل رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید و نظراتتون رو برامون بنویسید. نظرات شما برای ادامه راهمون خیلی مهمه. فرانس ژاکوبی توی یکی از مصاحبه‌هاش داستان نامگذاری باشگاه رو با جزئیات تعریف میکنه. میگه زمانی که اون جمع 18 نفره به توافق رسیدن که در واقع این باشگاه فوتبال رو راه اندازی بکنن، به خاطر اینکه همه چی خیلی سریع پیش رفته بود، هیچ ایده‌ای نداشتن در مورد اینکه اسم این باشگاه رو میخوان چی بذارن. و ژاکوبی میگه که من اطرافمو نگاه کردم و روی یکی از دیوارها تبلیغ آبجوسازی بروسیا رو دیدم و به نظرم رسید که اسم قشنگه و اینو پیشنهاد دادم. و از طرفی برادران منم که خودشون دو تا برادر من که جزء بنیانگذاران بودن از این استقبال کردن، به خاطر اینکه پدر ما یک دوره کوتاهی پیش از مرگش توی این آبجوسازی بروسیا کار کرده بود و برادران فکر می‌کردن که شاید یه جورایی ادای دین هم باشه به پدرمون و به خاطر همین با این اسم موافقت کردم و در نهایت جمعاً تصویب شد که اسم بروسیا بخشی از اسم باشگاه باشه. و در حقیقت از این مصاحبه ژاکوبی ما متوجه میتونیم بشیم که در ابتدا اونها اصلا متوجه وجه تسمیه و اینکه بروسیا یک کلمه لاتینه که اشاره داره به پروسی و یک عنوان ملی گرایانه هست نداشتن، بلکه کاملا به طور اتفاقی باشگاه رو به اسم بروسیا دورتموند نامگذاری کردن.
شاید سوالی که پیش بیاد اینه که کشیش دیوالد بعد از اینکه باشگاه تشکیل شد چه واکنشی نشون داد. اون 4 روز بعد از کریسمس در یک سخنرانی درون کلیسا، سخنرانی که کلیسا برای شنیدن سخنرانی کشیش دیوالد پر شده بود، اعلام کرد که این 18 نفر رو از جامعه کلیسای کاتولیک تثلیث اخراج میکنه و در واقع اون 18 نفر رو مورد غضب قرار داد. نکته‌ای که وجود داره اینه که اون 18 نفر در یک جامعه مذهبی به شدت تحت تأثیر قرار می‌گرفتن و عملاً طرد می‌شدن، چه از طرف خانواده چه از طرف کلیسا. میشه تصور کرد که چه عواقبی میتونسته براشون داشته باشه. اما با این حال رو حرفشون پافشاری کردن. به دلیل اینکه امروز باشگاهی به اسم دورتموند وجود داره اینه که اون 18 نفر حرفشون پاپس نکشید. خب این بود داستان چگونگی تولد یکی از مهمترین باشگاه‌های فوتبال آلمان و اروپا. امیدوارم که مورد توجهتون قرار گرفته باشه. در مورد دورتموند، در مورد بوندسلیگا، در مورد بسیاری دیگه از باشگاه‌های فوتبال در آلمان و اروپا میتونیم خیلی چیزهای دیگه تعریف بکنیم. داستان‌های بسیار زیادی وجود داره. اگه مورد توجهتون قرار گرفته، اگه مورد علاقتونه، حتما برای ما بنویسید. این به ما کمک میکنه که این موضوعات رو در اولویت قرار بدیم برای ساختن قسمت‌های آینده. ممنون که با ما همراه بودین. خدا نگهدار. ما در گلنز چنل امروز میخوایم در سال 1901 در یک کلیسای کاتولیک به اسم تثلیث برای دورتموندی ها یا باشگاه های دورتموند مانخانه‌ای به اسم مهمانخانه ویلشوتس بوده و کسی